به نام خدا، از قرارداد هستم با یک فیلم آموزشی جذاب دیگه در خدمت شما عزیزان دل خودم هستم. انشالله که هر جا هستید پاینده باشین، تنتون سالم باشه، دلتون شاد باشه. خب امروز سه‌شنبه 20 آذر 1403 میخوام روز دوشنبه رو براتون تحلیل کنم و ببینیم با این روش استراتژی کندل به کندل در کجاهای مارکت در روز دوشنبه میتونستیم بایر باشیم یا سلر باشیم. مارکتی که همینطور خودتون مشاهده میکنید در تایم فریم 5 دقیقه هستم. من اینا رو پاک کنم که برای دانشجویان داشتیم توضیح میدادیم. ببینید دقیقا تو این مارکت میخوایم ببینیم تو این مارکتی که در نگاهی که خب خیلی حالت برآشفته داره، به خودش مارکت پیچیده است و ما میخوایم اینو بیایم با همدیگه کالبد شکافی کنیم و با روش ناب کندل به کندل ببینیم در کدوم که از این کندل ها ما میتونیم پوزیشن مناسب خودمون رو باز کنیم و وارد یک سود خیلی جذابی بشیم. خب طبق روال همیشه ساعت بازگشایی همون روز رو شروع میکنیم زمانی که دوشنبه باز شد و این اتفاقی که در خود چارت میدونید و خودتون هم میدونید که علتش چیه، نیاز به توضیح هم نیست. خب با یک گپی قیمت باز میشه میره بالا و بعد اینجا همونطور که مشاهده میکنید خب این روند من ابتدا صعودی بوده، ایندیوسمنت من این زیر میتونه باشه و بیاد پایین های من اینجا کانفرم بشه، بعد در نهایت BOS بشه. من اینجا یک توضیح بدم دوستان. بعضی وقتا حالا چون شما از من سوال میپرسید که بعضی وقتا ما این حرکت رو اینجا یک لو بذاریم، اینجا رو یک های بذاریم، چون لوه های ابتدایی ماست. اشکالی نداره، حتی اگه من اینجا لو بذارم بچه‌ها چنج آف کاراکتر میشه، به من های میده، بعد دوباره اینجا میاد بالا چنج آف کاراکتر میشه، روند من صعودی میشه. یعنی میخوام بگم اصلا نگران این موضوع نباشید، چیزی از چارت شما به هم نمیریزه، فرقی نمیکنه. الان کاری که من کردم، من به صورت کندلی رفتم های لامو تشکیل دادم، شما میتونید به حال به همین ابتدا استارتی که لگ زده یک لو بذارید و این بالا میدونه های بذارید. خب ببینیم ادامه ماجرا. یک لگ پرقدرت سعودی دارم، لگی که حتی آرساش هم اومده بالای چی 70. خب این خودش و ضمنی که قبلش هم من یک دونه، حالا چون ما مربوط به روز قبل میشه سعی میکنم خیلی من استراتژی رو دستکاری نکنم و خیلی به گذشته اشاره نکنم، چون خیلی ما لایو و حال استفاده میکنیم، میگیم دیروز بوده، امروز فرداه. مارکت همینه. خیلی خوب، همونطور که اینجا مشاهده میکنین تو این لگ من که باعث شده BOS با بدنه بشکنه و لگ بسیار پرقدرتی. یکی از نشانه های قدرت این لگ از شروعی که استارت زده شده هیچ ایندیوسمنتی رو در خودش نداره و ایندیوسمنت من در این انتها قرار داره. پس باید اینجا دوباره چی بشه؟ اگه قرار این بالا به من یک های به من بده، باید اینجا بیاد تاچ بشه. خب نواحی که من دارم همونطور که مشاهده می‌فرمایید، یکی بریک بلاکی که شکسته، یکی بعدی اینجا ایندیوسمنت منه و ناحیه پی آی من. خب این ناحیه ایندیوسمنت من اینجا رسم میکنم. دوستان که تازه به جمع کانال ما اضافه شدن حتما از قسمت پلیلیست توصیه میکنن تمام فیلم های مربوط به استراتژی پیشرفته ناب به کندل رو برن نگاه کنن و معجزه‌ای که در مارکت با این استراتژی برای شما عزیزان رخ میده رو به مرور زمان متوجه خواهید شد. مسیر ترید شما کلا عوض میشه، تازه متوجه میشید ساختار مارکت یعنی چی. اینجا نگاه کنید بچه‌ها، من پی آی دارم، اینم که ایندیوسمنت من. خب اصلا کندلا به این ناحیه نرسیدند و میریم ادامه ماجرا. همونطور که مشاهده میکنید تا زمانی که یک سقف یک کفی شکسته نشه من نمیتونم تو این لگ ها دنبال ایندیوسمنت باشم و مخصوصا در این تایم فریمی که هستم. خب آخرین سقف من اینجاست، همونطور که مشاهده میکنید این سقف وارتر سقف قبلی میاد، ایندیوسمنت من اینجا آپدیت میشه، این میشه ایندیوسمنت من، دوباره سقف وارتر سقف قبلی، ایندیوسمنت اینجا میاد و همونطور که اینجا مشاهده میکنید این دفعه ایندیوسمنت ما چی میشه بچه‌ها؟ تاچ میشه. بارها گفتم خدمتتون ایندیوسمنت هم میتونه با شادو تاچ بشه، هم میتونه با بدنه تاچ بشه، فرقی نمیکنه. اینجا سریع به من یک دونه های میده و وقتی که های میده دقیقاً اینجا میاد چی میشه؟ BOS میشه، اونم با چی؟ با بدنه.
یعنی پس من اینجا میام یک BOS دارم. ببینید روند من کاملا صعودیه. بلا فاصله هم یک دونه چی دارم؟ یک دونه لو دارم برای خودم. اینم لوه من. روند من صعودیه. خب کفهای من هنوز نشکسته، سقف من با بدنه میشکنه، قدرت داره به شما نشون میده. به هیچ عنوان در روندهای صعودی سعی کنید تا زمانی که مسلط نشدید و ستابهای ورودتون رو نتونستین خوب به خوبی درک بکنید، در این پیای های سقف سلر نشید. من این نکته اینجا به شما بگم، شاید خیلی درتون بخوره. زمانی که سقف و کف از همدیگه خیلی فاصله قابل توجهی رو میگیرن، اونجا میتونید با ارفاق، اگر در تایم 1 دقیقه چنج آف کاراکتر داشتید، در پیای 5 دقیقه میتونید سلر بشید، حتی اگر روندتون صعودی باشه. فقط مدیر سرمایه، من همیشه به دانشجوام گفتم 1% بذارید و زمانی که در راستای روند معامله میکنید 2%. من اینو حتما دارم خدمتتون عرض میکنم، باید مدیر سرمایه داشته باشید بچه‌ها. هیچ وقت دستی معامله باز نکنید. من به تمام دانشجویان گفتم، بهشون اکسپرت مدیر سرمایه دادم در دوره‌هام و گفتم به هیچ عنوان، و یکی از پیشرفته ترین اکسپرت های مدیر سرمایه در اختیارشون الحمدلله قرار دادیم با کمک دوستان. و اینجا دارم میگم خدمتتون، به هیچ عنوان دستی معامله باز نکنید. باید به صورت اکسپرت باشه و حتما این کار رو انجام بدید. خب یکی از ضررهای شما در بازار مالی این که دستی معامله باز میکنید. یعنی رو تب سلوبای برای خود سلوبای میزنی. این اشتباهه. دنیایی داره مارکت واسه خودش. حالا بریم جلوتر، ببینیم چه اتفاقی قشنگی میفته. اینجا من BOS دارم میشکنه و میرم در ادامه مطلب. همونطور که مشاهده میکنید دیگه من دوست داشتم که برگره به نایه بریک بلاکم. خب بر نمیگرده به نایه بریک بلاکم، یا به نایه ایندیوسمنت هم، یا به نایه PI هم. به محض اینکه BOS رخ میده، ما 3 تا نایه واسه ورود اون داشتیم. یکی بریک بلاک بود که همون PI قبلی خودمون بود که اینجا نقشش عوض میشه بریک بلاک، با رنگ آبی نشونش میدم. بریک بلاک یعنی همون شکست ارده بلاک بچه‌ها. نایه بعدی من نایه ایندیوسمنت منه. خب دقیقا تو دل خود همین بریک بلاک میفته، اما اینجا تاچش نمی کنیم. ما بینا میگیم ایندیوسمنت های ساختاری که خیلی درجه اعتبارش از ایندیوسمنت های حرکت های کندلی ما بالاتره. این هم که نایه PI منه که خب نرسیده بهش. همونطور که مشاهده میکنین دوباره مجدد ما وارد حرکت های کندلی میشیم، قله بالاتر از قله قبلی. این ایندیوسمنت نیست بزرگواران، اینا اینساید باره. این ساید بارها رو به هیچ عنوان به عنوان ایندیوسمنت در نظر نگیرید. این 2 تا کندل من این ساید بار این کندله. در ظاهر خطای دید داریم، شاید خیلی وقتا شما اینو یه ایندیوسمنت در نظر میگیری برای خودت. این اشتباهه، این ایندیوسمنت نیست. این چون این ساید بار این کندله، ایندیوسمنت شما این میشه. این ایندیوسمنت شماست. ببین قشنگ رفته بالا اومده، بعد یک ضرب میره بالا. چون ما کندل های ایندیوسمنت رو در رسم حرکت های کندلی خودمون در نظر نمیگیریم. و من اگه بخوام اینجا بیام دوباره توضیح بدم خدمتتون، میشه اینجا. ببین چرخش قیمت رو از اینجا داریم رفته این بالا. پس چون قله بالاتر از قله قبلی رفته، آخرین ایندیوسمنت و نزدیکترین ایندیوسمنت من به قله این لگ میشه اینجا. پس من اینو به عنوان ایندیوسمنت در نظر میگیرم. این یک نکته. وقتی اینجا میاد رید میشه یا حالا تاچ میشه، اینجا برای من چی میده؟ یک نوع های میده. این های من با بدنه چی میشه بچه‌ها؟ میشکنه، BOS میشه. این BOS با بدنه میشه. بلا فاصله سریع بیاین لوتون رو مشخص کنین. این هم لو من و شماست. روند چیه؟ صعودیه. کسانی که در روز دوشنبه 19 آذر ماه دوچار ضرر شدن، حتما در طلا بدونن که خلاف روند وارد معامله شدن. متاسفانه ماها نمیدونم چرا وقتی که یک طلا مثلا خیلی رشد میکنه، با خودمون میگیم خب دیگه از صبح $30 نزدیک 300 پیپ 350 پیپ داره رشد میکنه، دیگه الان یک سلی بزنم قراره بریزه. شما میاد اینجا با خودتون میگین آقا علاوه پرایس اکشنی دیگه نکنید. من چیزایی که سرکلات به دانشجویان میگم و باشون کار میکنم، حالا یک نکتهش اونجا میخوام خدمتتون عرض کنم. اینجا پرقدرت میاد پایین، بعد به صورت تعداد کندل های زیاد میره بالا. شما با خودتون میگین خب دیگه علاوه پرایس اکشن با 2 تا کندل اومده پایین با 10 تا برگشته، پس این دیگه باید بریزه.
میریزم ها، ببین داره میریزه، حرفی نیست توش، ولی این ریزشش خیلی عمقی نیست. این ریزش خوبه که بتونه یکی از این کفای شما رو بتونه بشکونه. شما گول این دوتا کندل سعودی و این گلف اینا رو نخورید. روند من همچنان سعودیه. اگر اومد اینجا چنج داد، تو برگشت اگه ضعف دیدم تازه من باید سلر بشم. شما با این استراتژی همیشه باید یک لگ، دو لگو بیننده باشی، لگ 3 رو باید خریدار باشی. تو این استراتژی شما صبر و قشنگ توش میبینید. حالا نکته جالبشو نگاه کنین بچه‌ها، اینجا نگاه کنین نکتهشو. قیمت میره بالای 70، دوباره میاد پایین میره بالای 70. یعنی من دقیقاً اینجا واگرایی دارم. من بارها تو ویدیوام خدمتتون عرض کردم، الان تو واگرایی طبق استراتژی ناب به واگرایی خودمون که بین خودمون خود شماست، اینجا شروع واگرایی و انتهای واگرایی اینجا میشه کمر واگرایی شما. بارها خدمتتون عرض کردم زمانی که نمیتونه کمر واگرایی رو بشکنه، ببینید این کمر واگرایی بچه‌ها، من اینجا حالا بنویسم شاید بد نباشه ولی اولین بار این کمر واگرایی، ببینید این کمر واگراییه. وقتی که اینجا میاد واگرایی میزنه، خب اول این واگرایی واسه من و شما ارزش گرفتن نداره. بارها خدمتتون عرض کردم بعد از یک واگرایی اگر این گلف دیدید میتونید وارد معامله بشید، مخصوصا این گلفی که اگر میزنه در تایم فریم 1 دقیقه بعد از بسته شدن این گلف یک دونه ایندیوسمنت یا یک دونه کف در تایم 1 دقیقه بتونه بشکنه. اگر اون این گلف به درد من شما نمیخوره. خیلی نکته بسیار مهمیه، شما باید انواع این گلف ها رو بلد باشید، اهمیت داره، خیلی مهمه. حالا این گلف هایی که بعد از مثلا رید به دست میان که خب درجه اعتبارشون به مراتب بیشتره. حالا اینجا نگاه کنیم بچه‌ها چه اتفاق قشنگی میفته. حالا من اصلا نمیخوام خیلی سختش کنم، خیلی ساده میخوایم با هم دیگه پیش بریم. این همون الگوی 5 موجی خودمونه. لگ اول میره بالای 70، لگ 2 میاد پایین، لگ 3 میره بالای 70. اما ببینید حالا اینجا آره دیگه اینجا فکر میکنم دیگه بالای 70 نرفته. بله اینجا رفته. اینجا نگاه کنید، این ستا که دارم میگم خدمتتون اینجا شکل گرفته. عذرخواهی میکنم. اینجا نگاه کنید، لگ اول بالای 70 میاد پایین، دوباره لگ 3 میره بالای 70 اما با واگرایی. نگاه کنید هر دو بالای 70 ان. این 71 و 61 واگرایی هم باید داشته باشه هر دو. ببین دوباره کمر واگرایی رو نمیتونه بشکنه، از همینجا میکشه میره بالا. راستای روند هم هست در اینجور مواقع، بیا از اینها استفاده کن. ببینید دوباره روند من سعودیه، هیچ چنج آف کارکتری رخ نداده. اینجا دیگه میاد واگرایی میزنه، حتی بالای 70 هم دیگه نمیره، تکمیلش میکنه تا خود کمر واگرایی. اینجا باز دارم نشانه های بای میبینم، خود همین دو کندل در یک تایم فریم بالا خودش میشه یک واگرایی، میشه یک پین بار. بارها خدمتتون عرض کردم این لگ که داره میاد پایین، لگ بعدی رو ثبت کنید بتونه فشار فروش این لگو واسه شما تایید کنه. تایید نمیکنه، به اندازه همین قدر که میاد پایین به همون اندازه هم برمیگرده میره بالا. خود همین میشه یک پین بار، یک رولش عوض میشه، یعنی یک فشار فروش تبدیل میشه به یک فشار خرید. این کمر واگرایی شماست. کدومش با بدن شکسته شده؟ هیچ کدوم. تازه پی آی شما هم هست، کمر واگرایی شما هم هست. بلا فاصله من حتی اینجا میتونم بایر باشم، اینجا هم میتونم بایر باشم. حتی شما اینجا ممکنه بایر شده باشید بره بالا، حتی ممکنه اینجا بیاد حالا با ریس فری کردن یا استاپ شما حتی خورده بشه، یک بار دیگه ورود میکنید. ببین چه سودی به شما میده، ببینید چه تی پی هایی به شما میده. من اگه همینجا بخوام وارد معامله بشم، بسته شدن این ناحیه تازه کار اشتباهیه که من بخوام تو تایم 5 دقیقه وارد معامله بشم. حالا من دارم یه حالت ماکسیموم به شما در نظر میگیرم. اینجا نگاه کنید، حداقل نکنید 1 3 4، من دیگه بیشتر نمیخوام برم. تی پی 4 میدونی یعنی چی؟ یعنی اگه شما استاپ 1% باشه، همین الان 4% گرفتی تو یک معامله، اون هم تو تایم فریم 5 دقیقه. حالا اگه بری تو 1 دقیقه که اینجا ورود کنی که خیلی بیشتر بهت میده. اینجا نگاه کنید بچه‌ها، بعد دیگه شروع میکنه به حرکت کردن. در روز دوشنبه که خیلی‌ها ضرر کردن فقط به خاطری که میان خلاف روند وارد معامله میشن. ساختار مارکت رو هنوز خیلی‌ها بلد نیستن دوستان. شما با این استراتژی ناب میتونید وارد بهترین پوزیشن های بشین در راستای خود ساختار مارکت. حداقل گول مارکت میکر ها رو با این کندل ها دیگه نمیخورید. میدونین کفش کجاست، میدونین ناحیه قبلا کشیدی. شما تو این استراتژی چند قدم از مارکت جلوتری.
هنوز قبل از که برسه به این نایه شما اینجا میدونید اینجا نایه پی آی داری، احتمال داره، محتمله، ممکنه قیمت در این نایه واکنش نشون میده. چیزی در مارکت 100% نیست بچه‌ها. ببین این کار داره انجام میشه. اینجا که میاد دوباره تاچ میکنه، این ایندیسمنت منه دیگه، وقتی میاد تاچ میکنه دقیقاً اینجا وقتی اینجا بی او اس میزنه این ایندیسمنت منه، عذرخواهی میکنم. همینجا من دوباره چی دارم؟ های دارم. برید نکتهشو تو ویدیوهای قبلی من نگاه کنید درباره این هایا که صحبت شده. دوباره قیمت میتونه این های رو در خودش ببینه. بارها گفتم خدمتتون. ببینید من اینجا بی او اس دارم، فیلم های واگرایی برید نگاه کنید، کلی توش نکته هست. ببینید چقدر راحت. اگه بخوام یکی از بهترین اسیلاتورها رو در این مارکت بگم میگم RSI. همیشه هم بارها گفتم چون تو فرمولش حجم به کار رفته شده، فوق العاده است. اینجا نگاه کنید دوباره لوی من اینجا باید چی بشه؟ آپدیت بشه. لوی من احتمالاً میشه پایین‌ترین قیمت میشه اینجا. این لوی من شد. بعدش هم چیکار میکنه؟ میکشه میره بالا و دیگه حالا اینجا دقیقاً ببینید با چه سرعتی هم میره بالا. ببینید این حرکت های شارپ عزیزان در راستای روند رخ میده، نه در خلاف روند. اگه میخوای توی سودها بیفتی باید در راستای روندت بیاید ترید بکنی. و بعدش هم خیلی قشنگ و مرتب این نایه بریک بلاک من و شماست. این نایه دقیقاً بریک بلاکه و حالا دیگه خورد برای فرداش روز سه شنبه که الان امروز هم سه شنبه است دیگه. ببینید دقیقاً از همینجا باز میکشه میره بالا و ادامه ماجرا. انشالله که همیشه موفق باشید، پرسود باشید، کانال رو حمایت کنید، کامنت، لایک، سابسکرایب فراموش نشه. سپاسگزارم. بدرود.